سلام، به کانال میهم پرداخت خوش اومدید. در این ویدیو میخوایم پرداخت فاکتور هتسنر رو به شما آموزش بدیم. فاکتورهای هتسنر هر ماه بسته به سروری که شما انتخاب میکنید بر شما صادر میشن و برای پرداختش باید وارد حساب کاربریتون بشید. شما میتونید با استفاده از یوزرنیم و پسوردی که برای حسابتون تعیین کردین وارد حساب کاربریتون بشین و من در اینجا 2 حساب خودم لاگین میکنم. بعد از لاگین از منوی بالا روی گزینه اینوایسز کلیک میکنید که تمامی فاکتورهایی که برای شما صادر شده و از زمانی که شما سرور خریداری کردید و از اونها استفاده کردید قابل مشاهده است. این فاکتورها به یورو صادر میشن و معمولا هم 1 تا 3 میلادی برای شما صادر میشن و شما یک تایم محدودی برای پرداخت اونها دارید. و در صورت عدم پرداخت ممکنه کلا سرویس هتسنر رو از دست بدید و نتونید از سرورهای اون استفاده کنید. خب روش‌های پرداخت مختلفی وجود داره و مثل کردیت کارت ها، یونیون پی و پیپال و در ایران به دلیل تحریم ما فقط میتونیم از پیپال استفاده کنیم. شارژ حساب کاربری هتسنر امکانش وجود نداره و فقط میتونیم پرداخت فاکتور انجام بدیم، اون هم از طریق پیپال. از طریق پیمنت دیتیلز شما میتونید روش‌های پرداخت توی حساب کاربریتون رو ببینید. برای اینکه جزئیات ریز سرورها رو مشاهده کنید شما میتونید این فایل PDF رو که مربوط به این فاکتور جدید این ماهتون هست رو دانلود کنید و ریز به ریز مشخصات سرور رو در این فایل شما میتونید مشاهده کنید که در انتهای اون یک لینک اومده که میتونید بر اساس اون پیمنت متدی که توی حسابتون فعال هست، به عنوان مثال در حساب من الان پیپاله و مبلغش 379 یورو. اگر شما دسترسی به حساب پیپال دارید به راحتی میتونید از این بخش فاکتور خودتون رو پرداخت کنید. در غیر این صورت شما میتونید با استفاده از میهم پرداخت فاکتورتون رو پرداخت کنید. این لینک رو از PDF کپی میکنید، وارد سایت میهم پرداخت میشید. اگر حساب کاربری ندارید میتونید ثبت نام کنید و برای استفاده از خدمات خرید با پیپال میهم پرداخت نیازی نیست که حتما تمامی مدارک شما تایید باشه و لازمه ثبت سفارش خرید با پیپال اینه که موبایل تایید باشه. برای شروع پرداخت فاکتور هتسنر شما میتونید از منوی بالا روی سفارش جدید کلیک کنید و خرید با پیپال رو انتخاب کنید. چون مبالغ فاکتور هتسنر به صورت یورو هستن ما باید نوع ارز رو یورو بذاریم و میزان ارز رو متناسب با اون مبلغ فاکتور وارد میکنیم. لینک خرید در واقع همون لینکی هستش که در انتهای فایل PDF قرار داره و اگر دسترسی به این لینک ندارید کافیه در این قسمت بنویسید هتسنر. برای اطلاعات لاگین شما باید این قسمت رو بله رو انتخاب کنید و یوزرنیم و پسورد حساب کاربری هتسنرتون رو در این قسمت ثبت کنید. با فعالسازی تیک قوانین و زدن گزینه ثبت سفارش وارد مرحله پیش فاکتور میشید. در این مرحله جزئیات کامل مربوط به هزینه سفارش آورده شده و شما میتونید مشاهده کنید و برای پرداخت سفارش از 2 راه کسر از موجودی و اتصال به درگاه بانک استفاده کنید. کسر از موجودی مربوط به موجودی حساب کاربری شما در میهم پرداخت میشه و اگه به حد نصاب رسیده باشه شما میتونید از طریق اون سفارش رو پرداخت کنید. بعد از پرداخت سفارش در انتظار انجام قرار میگیره. کارشناسان میهم پرداخت بررسی میکنن و اگر مشکلی وجود نداشته باشه سفارش شما خیلی سریع انجام میشه. ممنون که تا آخر این ویدیو همراه ما بودید.